السلام علیکم دوستان نازنین، خدا کنه که جور صحت باشید، در جای کس خوش آرام باشید. دوستان نازنین بازم خوش آمدید به چنل خیلی نداری. دوستان قسمتی که میبینید همه جای پر از برف هست دیگه. کیوبک خیلی برف خطرناک زد. امروز بتونیم پارکینگ پاک کنیم. از من دو موتور استاد است جا به جای پارکینگ. موتورایی که می برف پاک نکرد موتور استاد بود دیگه. امروز که مجبوره که خود کار گرفتیم پاک کنیم دیگه. اگه آنجایی رفتیم ویدیو میگیریم بالده شما بیننده باشید تا آخر از ویدیو رو. اگر از ویدیو خوش آمد لایک سبسکرایب داشته نره بریم یک جای که در کجا بریم. این دوستو محترم پاک کردیم دیگه. این محترم پاک کردیم، این مکمل بیچاره ایستاد است. بسم الله الرحمن الرحیم. خب دوستان نازنین دیگه زمستان است. زمستانی کانادا این رقم است. برف همه جای کورد است دیگه. مردم پاک کرده پارکینگ های خود در بغل سرک جمع شده برف دیگه. این تا بعد هم من موتور چیز شاروال می کلی برف را جمع کنم مبرده برفیارد اونجا خالی میکنه موتور برف را از سرک ها و کوچه جمع میکنه دیگه. در این سرک نمیلگه از خود سرک خراب میکنه. یک روز دو روز میمونه باز جمع میکنه کلیشه بنابرای. آمدیم در داونتاون مونترال. اینجا اسکی بازی است و بهتر پر از برف همه جای پر از برف. این مردم هم اسکی میکنن. این موتور نه چه لوکس اینجا لاشم میکنن. آو میده بس که یخ بیاد میزنه. خارجا کسا در زمستان هم دیگه اکتیویتی های زمستانی داره. از زمستان هم اینجای میکنم بیادر. ایران یکی هسته سپاه خواهورده روزای اتفاقی اینجا اسکی میگیره. بود اسکی تمام شده کرایی هسته در پشتر در دکان میتونه از اینجا کرا بگیرید بیار دیگه. اینجا اسکی کنه رو سکن. دوستان دیگه زمستان نمی اسکی و بهتر نمی چیزا هستن. اکتیویتی های زمستانی هستن. مردم از این وقت استفاده میکنن دیگه. انجای میکنن کلی که در لاین استفاده هستن. پشت سرم که این کارمند هم این چیز هستن. اول چک میکنه که چطور میدان. دوستان خودم چاول دارم چک کرد که چطور میدان لیول شده نشده. اسکی میتونه نمیتونه بچه باز اجازه میدم. این دوستان دروازه باز شد دیگه. همه داخل میدان شد. حالا که او که یک نفر اینجا رفتی در رقم صدا خطرناک. Você já caiu 5 vezes.
یک درون شارد هم گرفتیم. خدا کنه که از درون شارد خوشم به در زمستان رقم بالا میشه. از بالا در بار که به اینجا کنسرت است و در محفل ها میگیره، این رستوران ها واز سال بند شده بیرون در بازی که از ماست و اینجا میکنن. هوا خوبه، زیاد سرد نیه دیگه. زمستان بازم دیگه موقع سردی مو بشه، شمال که نباشه دیگه مشکل نیست، آدم تحمل میکنه. اگه شمال بود دیگه آدم تحمل نمیدنده. ایسا چه دیر دوستا داخل کمپلکس اقجادان ماریم. چوبا مقبول اینجا دیزاین کرده بعد میتونه نفر برای داخل عکس بگیره. بریم برای اوشیره. برای گرم آمدیم، از خاطر بیرون سرد بود آمدیم داخل که کمی گرم بی بعد بریم بیرون.
دوستان اگر از ویدیو خوش آمد لایک سبسکرایب ازش نره، ویدیو رو لایک کنید، چینل رو سبسکرایب کنید. ان شاء الله دی ویدیوهای خوب بلدشون تهیه میکنیم. یعنی اینجا ما احساس کنم موتر، یعنی موتر آدم هستن که موتر آدم هست در پارکینگ، یعنی موتر که در پارکینگ نبوده کنچه از لاین برو بوده یه گرده چی داده تیکت داده. خدا رو شکر که مرا تیکت نداده.